درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در لایو امشب یوتیوب میخواستم به چند نکته اشاره کنم، ولی مهمترینش بحث روز اخباره که اون درگیری میان حماس و اسرائیل هستش. باید به چند نکته اساسی اشاره کنیم. متاسفانه اکثریت مردم فراموش میکنن که در قبل چه اتفاقهایی افتاده و امروزی که ما به این جنگ رسیدیم چه تفکراتی طی چند ماه گذشته درگیر به هر صورت رخ دادن این گونه حادثه ها بوده. جنگ میون اسرائیل و حماس رو باید از چندین بود بهش نگاه کرد و چندین تفکر و لابی مختلف جهانی در این جنگ درگیره. به هر صورت از یک طرف قطر و ترکیه هست، از یک طرف امارات عربستان و مصر هست، از طرف دیگر حزب الله و جمهوری اسلامی هست، از طرف دیگر امریکا و غرب هست، از طرف دیگر به هر صورت تفکرات مختلفی که در اسرائیل حکم فرماست و این باعث شده که نتوانیم به راحتی اتفاقاتی که امروز در غزه و اسرائیل رخ میده رو به راحتی تجزیه تحلیل کنیم. از یک بود که اکثر رسانه ها و کارشناس ها بهش پرداختن، این اتفاقات میتونه باعث بشه که جامعه از هم گسسته اسرائیل دوباره متحد بشه، ولی این در کوتاه مدت این تحلیل میتونه درست باشه. به هر صورت هر زمانی که مجدداً فضای سیاسی اسرائیل آرام بشه، به این به هر صورت رخداد فلشبک خواهند زد و چون یکی از بزرگترین گاوهای اطلاعاتی و امنیتی اسرائیل طی سالی که اسرائیل به عنوان یک کشور در خاورمیانه به حال تشکیل شد تا به امروز، این به عنوان یکی از بزرگترین حملات نیروهای متخاصم علیه اسرائیل. برای همین به این موضوع نمی شود زیاد از این جنبه نگاه کردش که نتانیاهو از این رخداد دست پر بیرون میاد یا یهودیان افراطی. و هر صورت اون اصلاحات غذایی که نتانیاهو طی چند ماه گذشته بعد از اینکه روی کار آمد رقم زد، باعث شد که جامعه دو شقه بشه و تفکرات لیبرال علیهش بشن و تظاهراتی طی چند ماه گذشته در تل‌آویو و به اکثر شهرهای اسرائیل رقم خورد و این موضوع نشون میده که جامعه اسرائیل دو شقه است. ولی خب یک تحلیل دیگه ای هم هستش که میگوید که این به ضرر اسرائیل هست و باعث میشه که نتانیاهو در نهایت تضعیف بشه، چون این تعداد کشته که تا همین الان حدود 700 نفر هست و مهمتر از اونها اسرایی که حماسی ها به غزه بردن، مخصوصا چندین نفر از افراد ارتش رو که به غزه بردن، باعث خواهد شدش که نتانیاهو بعد از خوابیدن التهابات غزه عملا کابینش تضعیف بشه و رو به انحطاط بره. ولی تحلیل شخصی من همون گونه که قبلا هم خدمتون عرض کردم، من بازی‌های جهانی رو همه رو در یک راستا می‌بینم و در ابعاد پایین‌تر و در به صورت زوایای مختلف. درگیری میون یهودیان افراطی و گلوبالیست ها کاملا در این امر مشخص بود. ببینید دوستان، اگر یادتون باشه طی توییتی که چند ماه قبل خدمت شما ارائه دادیم و در اینستاگرام هست، حالا در یوتیوب هم ویدیوهاش موجود هستش که حالا لینک میکنم به این لایوی که در این تماشا میکنید. وقتی پول جمهوری اسلامی آزاد شد و به قطر آمد، بنده نوشتم که این پول باید در یک جغرافیای خاص برای بهبود شرایط گلوبالیستا مصرف بشه. شما دقت کنید وقتی پول قرار آزاد بشه، سیستم بانکی دنیا به این نحو نیست که باید حتما از کره جنوبی بیاد بره سوئیس یا قطر که بشه از اونها بهشون دسترسی پیدا کرد. و اصلا اون پول طبق گفته مقامات امریکایی برای خرید مایحتاج اساسی، کالا، دارو، غذا
استفاده میشه. ولی خب در پس پرده اگر قرار بود برای این اقلام خرید و فروش خریداری بشه و این پولها آزاد بشه، پولها همون در کره جنوبی موند و از اونجا به سورس. وقتی پول اومد تو قطر، به هر صورت یعنی برخلاف گفته مقامات کاخ سفید پول قرار جایگاه دیگه هدف گذاری بشه و دیدیم که این اتفاق رخ داد و گلوبالیست‌ها تلاش کردند که نتانیاهو رو راضی کنن، در راهپیمایی‌هایی در این کشور راه اندازی کردند، ولی وقتی همشون به سنگ خورد و نتانیاهو اومد از پروژه به هر صورت ترانزیتی هند به عربستان، امارات و از اسرائیل به اروپا صحبت کرد، عملا مشخص بود که یک سنگ بزرگی برداشته و آمریکا به هر صورت در ظاهر از این طرح حمایت کرد. ولی در واقع یکی از مشکلاتی که بعد از به وجود آمدن اسرائیل رخ داد این که امریکا نمیخواهد، یعنی امریکا به عنوان امریکا رو به عنوان یک سیستم گلوبالیستی میبینم، امریکا رو به عنوان یک کشور در موردش صحبت نمی‌کنیم. اسرائیل تلاش کرده که از چرخه گلوبالیستی، از زیر سیطره امریکا خارج بشه و چندین بار برخلاف منافع امریکا بازی کردش و این باعث شدش که بخوان بعد از اینکه جمهوری اسلامی روی کار اومد، بعد از کودتای 57 با هماهنگی گلوبالیستا و با نقشه و طرح گلوبالیستا اسرائیل رو محاصره کردن. یعنی اگر شما نگاه بکنید حزب الله، حماس، جهاد اسلامی، اینها باعث شدش که لشکرکشی از نیروهایی که در داخل جمهوری اسلامی تربیت شده بودن به واسطه سرمایه ایران و اطلاعاتی که از مراجع مهم اطلاعاتی مثل MI6 و سیاه به اینها داده میشد، باعث شدش که اسرائیل رو تحت فشار قرار بدن و این فشارها ادامه پیدا میکرد. به هر صورت بر اساس روی کار اومدن رئیس جمهورها بازی ها مقداری عوض میشد، ولی خب نقطه عطف اینها برمیگرده به ریاست جمهوری ترامپ. وقتی که ترامپ اومد، عملا ترامپ با کمک یهودیان افراطی روی کار اومد و بیشتر از اونی که به نفع مردم امریکا کار کنه برای منافع یهودیان کار کرد و اون معاهده قرن یا همون ابراهیم رو رقم زد و سفارت امریکا رو تغییر مکان داد و اینها باعث شدش که کفه ترازو به سمت یهودیان افراطی بگرده. به هر صورت یهودیان افراطی بیشتر تفکرات مذهبی و ناسیونالیستی دارن و تلاش میکنن با سوار شدن روی موج مذهب و اون ایدئولوژی هایی که فکر میکنن باید اسرائیل بزرگ تشکیل بشه و به واسطه اسرائیل بزرگ یک حکمرانی جهانی شکل بگیره رو با این ایدئولوژی ها جلو میرن. ولی خب بعد از روی کار اومدن بایدن مقداری بازی ها عوض شد. برمیگردیم به این موضوع. به نظر من این یک بازی برد برای کاخ سفید بود. با ایجاد فشار روی نتانیاهو ثابت کردش که اسرائیل بدون کمک امریکا عملاً توانایی دفاع از خودش رو نداره. این حمله به این گستردگی که 700 تا کشته داده و توانسته به راحتی و با در به هر صورت خارج از دید مامورات امنیتی موساد که به نظر من هم امکان چنین اتفاقی عملا صفر هستش، بدون شک افرادی در داخل اسرائیل هماهنگ بودن و امکان نداشته که اسرائیلی که تمام مرزهاش رو رصد میکنه، تمام به واسطه ماهواره تمام حرکات این گروهک‌ها رو رصد میکنه، چندین ماه از این عملیات بیخبر بوده باشه و این عملیات رو که شما دیدین یک عملیات بسیار دقیق بوده که طی 43 سالی که جمهوری اسلامی روی کار اومده، یعنی توانایی چنین عملیاتی رو نداشته. یعنی حتی در جنگ 33 روزه لبنان هم دیدیم آنچنان توانایی عملیاتی نداشت. این یک به حال عملیات بسیار ویژه بود که ماها روش کار شده بود و مطمئناً خارج از تفکر ارازشه ولایی یا جنبش مقاومت بود، چون اینها شعور و نبوغ چنین کارهایی ندارن و این کار نیاز به یک اطلاعات بسیار گسترده‌ای داره که بدون شک نفراتی یا افرادی در موساد کمک کردن و این بازی باعث شدش که دوباره اسرائیل برگرده زیر سیطره امریکا و دیدیم که دوباره نیازمند کمک‌های امریکا شد. ناوهای نظامی امریکا دوباره به سمت اسرائیل حرکت کردند
و این باعث میشه که اون تعامل اقتصادی که اسرائیل با چین داشتش یک مقداری تحت کنترل قرار بگیره. اسرائیل خیلی شاخشونه میکشید، خیلی به حال لگد مینداخت. در جنگ اوکراین هم دیدیم که تلاش کردش که کمک نظامی نکنه به خاطر اون بر صورت روابطی که با روسیه داشت، ولی عملا بعد از این رخداد هم یک گوشمالی حسابی علیه بر صورت یهودیان افراطی رقم زده شد، هم حزب نتانیاهو به مراتب ضعیفتر از قبل خواهد شد و هم فرصتی خواهد شدش که شرایط برقراری دو کشور فراهم بشه. یعنی شما از یه طرف وقتی که نتانیاهو رو تضعیف میکنی، از طرف دیگه هم بهش چراغ سبز میدی که غزه رو ورود پیدا کنه و عملیات نظامی انجام بده و شرایطی که عربستان برای صلح در پس پرده با اسرائیل داشت رو فراهم کنه. به هر صورت عربستان و قطر شاید در ظاهر روابط برقرار کنن، ولی از نظر ایدئولوژی بسیار متفاوت هستند و عملا قطر اسپانسر تفکرات اخوانی است، پس که جنبش حماس هم بر صورت یکی از ابزارهای قطر و ترکیه برای منافع خودشون هست. و یکی دیگه از عملیات‌هایی که هدف‌هایی که برای این عملیات رخ داد به خاطر اون اختلافی بود که سر منابع گازیه. به هر صورت یک منبع گازی مشترک میون غزه و اسرائیل وجود داشتش که چند ماه قبل با میانجیگری مصر و بر صورت اسرائیل و فلسطین قرارداد امضا کردن که از این بر صورت نیروگاه که نمیشه ببخشید تو لایو یادم میره، از این میدان گازی استفاده کنن و این بخواد به منافع قطر و ترکیه که قرار خودش رو به عنوان یک هاب انرژی در منطقه معرفی کنه. بعد از جنگ اوکراین اکثر لوله های گازی قرار از روسیه به سمت ترکیه بیاد، از منابع گازی آذربایجان و ترکمنستان و قزاقستان هم قراره به هر صورت این لوله ها، حتی جمهوری اسلامی قراره لوله هایش رو به واسطه ترکیه عبور بده و ترکیه به عنوان یک ابرقدرت به واسطه اون ورود و خروج لوله های گازی در عرصه سیاسی ارزاندام کنه. ولی بعد از اینکه میدان گازی در دریای مدیترانه در مرز مشترک لبنان، اسرائیل و فلسطین بر صورت پیدا شد و حجم عظیمی از منابع گازی در این منطقه هست و با قراردادی که میان اسرائیل، قبرس، یونان بسته شد، قرار یک لوله گازی از اسرائیل به اروپا برسه و این میتونه 3% از گاز اروپا رو به هر صورت تعبیه کنه و این یک بازی بودش که میتونست رقیب به هر صورت ترکیه در این بازی باشه. برای همین دیدیم که مواضع اردوغان بعد از اینکه در سازمان ملل با نتانیاهو روبوسی کردن و اعلام کردن که روابطشون باید نزدیک بشه، امروز دوباره اعلام کرد که باید دو کشور فلسطین و اسرائیل تشکیل بشه تا از این بحران ها جلوگیری بشه و عملا پشت فلسطین اومد و عملا از حماس حمایت کرد و جمهوری اسلامی هم اینجا به عنوان یک مترسکی هست. یعنی شما ببینید درسته از منابع ایران و به هر صورت نیروهای ایران استفاده میکنن، ولی در نهایت حماس زیر پرچم قطر هست، زیر پرچم ترکیه هست، چون از نظر ایدئولوژی هم به فاصله زیادی هستن با ایدئولوژی شیعه. برای همین فکر میکنم نهایتا هم با نگاه به این شیرینی پخش کردن و خوشحالی ارزش‌های جمهوری اسلامی نباشین، چون اینها یاد گرفتن، بزرگ شدن در این ایدئولوژی. اینها فکر میکنن که مثلا فردا روزی هم قدس آزاد بشه چه اتفاقی خواهد افتاد. اینا یک ایدئولوژی هستش که این جماعت درش رشد کردن، مثل اون جماعتی که فکر میکردن مثلا راه قدس کربلا میگذره، این همه کشته و زخمی و بدبختی برای کشور خریدن، هیچ اتفاقی هم رخ نداد. الان هم در این توهم هستن، با این ایدئولوژی بزرگ شدن و این ایدئولوژی رو نمیشه ازشون گرفت و این جزء کاراکترشون هست. برای همین اگر بخوایم یه جمع‌بندی داشته باشیم، شخصا معتقد هستم که با هماهنگی اطلاعاتی از داخل و خارج اسرائیل چه این اتفاقی رخ داد، این اتفاق بسیار برای نتانیاهو در آینده شاید در کوتاه مدت باعث بشه که یه اجماع ملی در اسرائیل شکل بگیره و در بلند مدت باعث تضعیف حزب افراطی نتانیاهو خواهد شد، باعث شدش که دوباره اسرائیل به زیر سیطره امریکا بره و
در تعاملات سیاسی اقتصادی میان چین و اسرائیل تأثیر بسزایی خواهد داشتش و عملاً شرایطی رو بر صورت برقرار خواهد کردش که عربستان، ایران و مصر به عنوان 3 کشور بزرگ خاورمیانه همه اجماع دارن و اون هم حذف حماس هست. دیگر شرایط منطقه برای اینکه جنگ‌های چنین چیزی رخ بده امکان پذیر نیستش و خیلی از نیروهایی هم که چندین سال در زندان غزه به واسطه ایدئولوژی مقاومت رشد کردن خواهیم دیدش که صاف میشن. اسرائیل غزه را به ویرانه تبدیل خواهد کرد و این فجایعی که نیروهای حماس با زن و بچه اسرائیلی ها، با جنازه اسرائیلی ها انجام دادن باعث شدش که اجماع جهانی علیه غزه شکل بگیره و اون سناریویی که تا چندین سال قبل گلوبالیست‌ها از غزه استفاده میکنن، از مظلوم نمایی غزه، عملا تقریبا پاک شده چون یک اجماعی در پشت پرده شکل گرفته و این باعث خواهد شدش که بعد از سالیان سال غزه از سیطره حماس خارج بشه و بریم به سمت یک دولت فلسطینی. حالا باید دیدش در آینده چه اتفاقاتی رقم خواهد خورد. به هر صورت محمود عباس هم در کهولت سنی هست و ممکنه به زودی یا بمیره یا باید استعفا بده و عربستان که الان به عنوان یک ابرقدرت اقتصادی حداقل در سطح جهان حرف آخر رو میزنه و به هر صورت دومش هم زیر به هر صورت دندان گلوبالیست هاست، شرایطی رو برگفته بود که این یک حذف حماس یکی از اون بازی هاست. به هر صورت نباید به اخبار و مدیا زیاد توجه کرد، باید دید در به هر صورت رخدادهایی که به این بزرگی اتفاق میفته در پس پرده چه بدبستان‌هایی رقم خوردش. با بسته شدن بورس ها در کشور امریکا رشد صعودی داشتن و این نشان دهنده این هستش که به هر صورت همیشه میگفتم اقتصاد جلوتر از سیاست، یعنی این اتفاقا رقم خورده چون مطمئن هستن درگیری ها به سطح بزرگتر کشیده نخواهد شد. بعید هم میدونم حزب الله وارد این جنگ بشه مگر اینکه قرار باشه حسن نصرالله حذف بشه. به هر صورت اون قراردادی که میان لبنان و اسرائیل امضا شد و جمهوری اسلامی چراغ سبز داد برای کشف میادین گازی و ترسیم مرزها، بعیده که دوباره این اتفاقا رخ بده و اگر حماقتی به هر صورت در ظاهر شکل بگیره برای حذف تنها باقی مانده نیروی مؤثر در به حال جبهه مقاومت هست اون که حسن نصرالله است و بایدی در پشت پرده چه بدبستان‌های صورت گرفته، ولی مهمترین عاملی که رخ داد تضعیف یهودیان افراطی در بازی‌های سیاسی بود و دیدیم که شکست خوردن و همینطور لابی یهودیان افراطی در داخل ایران که تلاش می‌کردن دوباره یک سناریویی مثل به هر صورت مهسا امینی رو ایجاد کنن با اسم جدیدی به نام آرمیتا، اونها هم فعلا در پس پرده رفت و دیدیم که مدیا چگونه تفکر جهانی رو تغییر داد نسبت به بازی‌ها و الان عملا جنگ اوکراین هم زیر سایه جنگ اسرائیل رفت.